بگو دخترم، چی شده؟ زویا، بگو دیگه عزیزم، چی میخوای بگی؟ مامان. چی شده دخترم؟ مامان، من حاملم. زویا تو؟ بابایی، بابا تو رو خدا حرفامو باور کنی. من هیچ اشتباهی نکردم. اشتباه نکردی، به همون ظلم کردی. خب پاداش اعتمادمونو دادی، آبرومونو بردی، نمیتونیم دیگه سرمونو بالا بگیریم. کاشکی تو هم با اسمیر مرده بودی. مامان مگه من چیکار کردم؟ من و ازمیر عقد کرده بودیم. به کی اینا رو بگیم؟ به کی اینا رو بگیم؟ بگو. خانواده عموت همه میدونن که تو نرفتی سر زندگی. کی حرفتو باور میکنه؟ بابایی، بابا تو رو خدا شما باور کنین من هیچ اشتباهی نکردم. ولی تو امروز اشتباه همو به هم فهموندی. من بهت اعتماد کردم، با همه مخالفت کردم، برخلاف حرف مادرت گذاشتم بری. همه میگفتن دختر جوون و نفرست بره، اما فرستادمت. ولی تو چی کار کردی؟ بابا گناه من چیه؟ از اینجا برو، از جلوی چشمان دور شو. تو منو شرمنده کردی، از شرم سرمو خم کردی. सजना वे दिल नहीं लगदा वे तेरे बाजू दुनिया तो कुछ नहीं सजदा वे रावो चकलो के तेरा